چین سیستم پیشرفته شنود به رژیم سرکوبگر تهران فروخته. گزارش‌ها حاکی است که یکی از بزرگترین شرکت‌های مخابراتی چین با فروش یک سیستم کنترل مخابراتی به جمهوری اسلامی به شنود مکالمات تلفنی و فعالیت‌های رایانه‌ای شهروندان ایران از سوی رژیم سرکوبگر تهران کمک کرده است. رادیو فردا به گزارش خبرگزاری رویترز، فروش این سیستم شنود و کنترل مکالمات و فعالیت‌های اینترنتی بخشی از یک قرارداد 130 میلیون دلاری است که دسامبر 2010 یعنی 2 سال و 4 ماه پیش بین شرکت ZTI چین، دومین شرکت بزرگ مخابراتی در چین، و شرکت مخابرات ایران منعقد شده است. این خبرگزاری به نقل از محمود تجلی مهر که به گفته رویترز از مدیران پیشین شرکت مخابرات ایران است، تأکید کرده است که سیستم شنود و کنترلی که شرکت ZTI در اختیار ایران قرار داده بسیار پیشرفته است. وی توضیح داده است که جمهوری اسلامی با بکارگیری این فناوری می تواند محل کاربران کامپیوتر و تلفن همراه را ردیابی کند. به صدا، پیامک و ایمیل های آنها دسترسی پیدا کند و حتی دسترسی به وب و چت های کامپیوتری افراد را تحت نظر قرار دهد. این خبر در حالی منتشر شده است که سازمان‌های حقوق بشری بین المللی اظهار کردند که در دوران سرکوب‌های حکومتی در ایران که پس از انتخابات ریاست جمهوری سال 1388 آغاز شد، حکومت ایران در دستگیری مخالفان از شنود مکالمات تلفنی و کنترل فضای مجازی بهره گرفت. رویتر تأکید کرده است که عقد این قرارداد نشان می‌دهد که به رغم تمامی تحریم‌های بین المللی اعمال شده علیه جمهوری اسلامی، این کشور می‌تواند به فناوری‌های پیشرفته دسترسی پیدا کند. این خبرگزاری تأکید کرده است که مدارک شرکت‌های ZTI و مخابرات ایران نشان دهنده این است که جمهوری اسلامی از طریق این شرکت چینی توانسته است به طور غیر مستقیم برخی از فناوری‌های پیشرفته امریکا را خریداری کند. به گفته رویترز، در فهرست اقلام صادراتی شرکت ZTI به ایران نام محصولات شماری از مهمترین شرکت‌های امریکا مانند مایکروسافت، سیسکو، دل، اوراکل و هیولت پاکارد به چشم می‌خورد. این شرکت‌های آمریکایی اعلام کردند که هیچ گونه اطلاعی از قرارداد چین با شرکت ایرانی ندارند و برخی از آنها مانند دل، سیسکو و هیولت پاکارد در بیانیه‌هایی تأکید کردند که تحقیق در مورد این موضوع آغاز شده است. با این حال شرکت ZTI میگوید که وسایل مخابراتی صادر شده از سوی این شرکت به ایران سیستم‌های استانداردی هستند که برای بهینه‌سازی سیستم مخابرات مورد استفاده قرار می‌گیرند. چین سیستم پیشرفته شنود به رژیم سرکوبگر تهران فروخته.